دوستا و قومای گل سلام. قد یک ویدیوی دیگه در خدمت شما حاضر هستم. دیونه ویدیو است که من یک نو کتاب را شروع کردم. کوشش نمور کسته در زبانی آذرگی کسته و در زبان از خود ور ترجمه کرده در ساده زبان بگم. کتاب را کسته شما مینگرنین نام از کتاب است بایوانفورماتیکس جینومیکس اند پروتیومیکس کسته متوالی در مقدمه کتاب است. مقدمه از کتاب را کسته دکتر کری مولیس کسته لیکایی کرده که یک نوبل نام یافته آدم است. خب موری طرفی مقدمه از کتاب کسته ویر کسته در زبانی خود نمزی نویسنده کسته مومگی اینجا متما یک ریزه کامنتری منم می چیزر کسته شما که میگن این سلاید کسته بیسیکلی موستلی کامنتری است. من از کتاب شامل نیم لیکن در نظر از ما لازمی بود که متما یک ریزه کامنتری کرده کسته پیش برم تاکي او دوستایی که اوقات زیاد فامیلیر نیه برای اینکه کسته برای نکسته آسان شنه. خب جاندارا که استم ترکی شما تمامی شما خبر هستین من جاندارا یک چیز مشترک است. چای که او یک یونی سلولر باشه یعنی از یک خلیه کسته جوش باشه، چای که او کسته ملتی سلولر ارگانیزم باشه، یک جانداری که از یک بلو خلیه جوش شده مثل انسان وری که تریلیونز اف خلیه یا سیلز کسته جوش شده یا مثل درختاوری یا مثل پرنداوری یا فر مثال کسته حشرات وری تو مطلب هر کدام از این ارگانیزمز که تو بگیرید تمامی از یک چیز مشترک داره. تمامی از نکسته از سیل جوش شده یک چیز مشترک. دوم چیز مشترک است که تمام از این ارگانیزم چه که یونی سلولر باشه یا مالتی سلولر باشه اینا کسته سیل از نکسته تقسیم میشه. خب وقتی که سیلز که تقسیم میشه یک نو سیلز جور میشه او کسته بالکل هم شکلی اول نه سیلز است. صحیح است. بازمانی بکتریا که یونی سلولر ارگانیزم است خوب آسان است. اگزکت کاپی از خود کسته دمانی کسته جور نه. بس مو خبری که مطلب اکثری پرزای سیل کسته نه صرف ساخت چی بلکه هر چقدر که فانکشنز است. فانکشنی سیلز کسته موستلی تروی پروتین میشه که اونار کسته مو انزایمز میشه. هر چقدر که کیمیکال ریاکشن میشه اونار کسته زیر پروتینز میشه که اونار کسته مو نام انزایمز کسته میگیره و ساخت از نام کسته به شک ارنگا متریال که زیادتر داره اکثر از او کسته از پروتین جوش یعنی پروتین کسته کلانترین عامل نه صرف دمانی ساختار از نه کسته استعمال میشه بلکه برای فانکشنز نه کارا از نه هم کسته پروتین مونه که در صورت انزایم ها گفتم. پس همزی خاطر هر سیل چای که یونی سلولر باشه مالتی سلولر او لازمی است که باید یک ماشین داشته باشه که او ماشین کسته او پروتین جور کنه. او ماشین چیز است اور بیسیکلی در زبان ساده کسته مو اور کسته مو دی ان ای منی زو دی ان ای کسته بیسیکلی کسته کوڈی است مطلب یا حساب کنو که نقشه است یا حساب کنو که اینسترکشن است یا در زبان ساده مو بگی که همونطور که مطلب شما منی کانا پکانه یا مطلب دمانی نان پخته کدو شما ریسیپی است. ریسیپی پروتینز است. صحیح است. بس دیگه که چندن ریسیپی دیگه شما رو که استعمال میخوایم صرف یک اندازه بگم تو که منی خلیه های انسان که است تقریبا 10,000 مختلف اقسام پروتینز است. پس شما اندازه زده میتونین که منی دی ان ای یا منی جینز یزو که منی جینز خلیه ها که است چقدر مختلف اقسام ریسیپی است. ریسیپی چقدر کلو ریسیپی کست دمنیش میتونه باشه. ما درو یکس بالکل سیمپلیفاین خو ساده کست مونگی بس مو کست دیتیل شیر منی نیکست ویدیو کست مونگی خب فعلا مو کست دیگه اینج کستش یک دیاگرامی سیل است که ما کست از ویکی‌پدیا گرفتم بسیار سیمپلیفاید است. یک حساب کر که کارتونی سیل است. تو منی زی کست یک بلوک ریزه امیتر که انسان کست از مختلف اعضا جوش شدن فر مثال کست دیل گرده در کست مغز است روده یا توخ که مطلب پیپره یا مستن کست لنگز است مختلف اعضا دیگه استغانه است مسلز است توخ هر مختلف تایپ اعضا است. همونطور هر سیلم که است مختلف اعضا داره که اونار کست مو ارگانیلز میگه ریزه اعضا که است توخ از منیزی که است مختلف اعضاش که است اینج غیبه در قول اینج بیسیکلی که است صرف چیز رو که است درو نشون میده یه خود نیوکلس رو که است نشون میده باقی از نیوکلس برو که است اینج که است یک رایبوسوم در که است نشون میده. خب همونطور که ما گفتیم من این نیوکلس که است ریسیپی مطلب که است اونجی ما درو سیمپلیفای نمونگم اونجی که است خالی دی ان ای است. بیسیکلی دی ان ای شما خبر هستین که در من کروموسوم قد پروتین که است انترلپید میشه فول رنگی رسیوری که است اینج که است اینجی نشون داده داشته باز منی زی دی ان ای که است ریسیپی مختلف پروتینز است. صحیح است. دیگه ماشینری رو من میخوایم بالکل ساده زبان شما رو سمجھاو کنم. بازی که است ریسیپی رو که کاپی شکی مونه
حساب کنیم که است یک تاری اموی سی دی ان ای وری است رنگ دی ان ای ما گفته رنگ رسیوری تر تو خورده دو از تار جوړ شده حساب کنیم که از یک تار جوړ شده اینا که است مو آر ان ای میگه باز آر ان ای که است اونجا مختلف تایپش است یک دانش مای کاپی نه او که است دمنی خود نیوکلیس که میخوای یک جینز رو که است رسیپیش بوره از بله دی ان ای کاپی کنه بزرگ که است برو ببره رایبوسومز یک ریزه ارگن یک ریزه اوز واسه که از نیوکلیس برو است و رایبوسومز که است پروتئین اونش که است جور میشه صحیح است ما میخوایم سیمپلیفای کنیم درو بازو چیکار نه که یک آر ان ای که است موره امو سی امو رسیپی ره یا امو نسخه را که میخوای کاپی کنه و که است بنی دی ان ای موره امو سی دی ان ای که است واز مونه بازو که است از اون جیرو کاپیش مونه بازیر که است مو که است messenger آر ان ای میگی بازی که است از منی نیوکلیس برو بدرم شه باز مورد دبل رایبوسومز بازون که است ریزه پرزای پروتئینز است خب بازو که است اونا ریزه پرزای پروتئینز که است مبره مطابق رسیپی اونا که است میچسبنه دیش ما نمیخوایم کامپلکس کنیم که است پروتئینز که است از مختلف ریزه یونیتا جور شده خب که مطلب تقریبا مختلف 20 مختلف اقسام هست خب اینا که است هر کدام شرکت مطابق نسخه که است اونار چینده یک تایپ پروتئین جوړه گفتن که منی سیلز که است منی سیل انسان که است تقریبا 10,000 مختلف اقسام پروتئین که است میتونه جوړ شنه پس این یک کامپلکس پروسس است لیکن یک خوب نیوز این است که یک بکتریا هم که است بیسیکلی امی رولز را که است فالو مونه یک مایی هم که است دمنی سیلز که است یعنی رولز را فالو نه که مطلب پروتئین جوړ کده والا ماشین مشترک است منی بکتریا دمنی مایی تو کنی منی پرنده تو کنی منی حشرات تو کنی منی انسان تو کنی بیسیکلی هر چیز که جاندار است تقریبا که است تامیز نه که است این ماشین منیش که است مشترک است و این می بنیادی ژنتیک انجینیرینگ است یعنی قصاده گبست دمنیش که است خب این تربط کی دا تا 1980 را پیش را کست مو گپ شمیز مطلب د شروعاتی 1973 70 چیزا کست از او پیش مردمای تر تصور میکرد که جینزی هر جاندار کسته صرف کسته میتونه امو پروتینزی اون خود نیمزو جاندار کسته جور کنه نه خود نیچرلی صحیح گفته دیگه مطلب درخت سیو هی میده دازرگی مثلا نه که مطلب مگه از درخت بید میخوای سیو مطلب درخت بید بشک ووم کسته از خولیه جور شده درخت سیو هم کسته از خولیه جور شده اردوش کسته از ماشینری پروتئین جور کده اردوش داره لیکن این تر نمیشه که مثلا درخت بید کسته ترسیو بده یا فر مثال کسته هیچ کس مردم شاید بلیت خندانه که تو بگیر درختی از بلیت درختی انار کسته تو سیو بگیری یا فر مثال کسته ایتر شما تصور نمیتن که مثلا گودن عقرب کسته شیر بیزه مثال بدم مطلب کسته الان که تمامیز ناس خولیه جور شده و ماشینی پروتئین از نکسته تمامیش کسته بیسیکلی یک است لیکن چرکی ژنتیک متریال از نکسته من یک دیگه شسته مختلف است پس امزو خاطر کسته شیر هی میزه پلنگ هی میزه درخت انار هی پرودیوس نه درخت سیو پرودیوس نه بس تو بس اینی تایپ اختلاف بس امزو خاطر او تاو زمان مردمای تر تصور میکرد که جینز که از یک نسل دیگه که اون نسل منتقل میشه اور د انگلیسی موگه که است ورتیکاله یعنی از یک بابا ما دولت ما این که است ایتر لیترال نیه ایتر نمیشه که مطلب یک ارگانیسم د دیگه ارگانیسم که است ژنتیک متریال منتقل کنه یعنی مثلا تو سیو رو بگیری دونی انار بیندخت یا فر مثال که است از موش رو بگیری دونی باترفلای که است یا فر مثال که است دمنی گودن حشره دیگه که است بو بیندختی مطلب ایزیل تصور که است دمنی مردم او زمان مردم ارچ تصور میکرد که از یک بابا دولت ما دیگه همزو خاطر که است درخت سیو هی درخت انار هی که است دیگه اینی تصور بود چیکار بشه که در 1973 که است مطلب که ریزه گروپ ساینسدان آمده که اونا که است لیت دینر هم ترکیب بودن داینر شده درو بنی نان میخورده اینا یک کانسپت که است یک تصور که است پیش کنه او تصوری است که این پروسسی که مطلب یک جینز خود کاپی مونه وقتی که یک سیل دیوایډ میشه یک جینز کاپی نه اگزیکت کاپی از خود که است دمنی داکتر سیلز خو یا مطلب د اولادای که است منتقل مونه یا مطلب ورتیکال چیزا که است دیگه امی پروسس رو مو میتونی آرتفیشیلی که است هم کنی یعنی مطلب مصنوعی طور پر مو میتونی جینز که است رپلیکیت کنی و اینمی ایدیا اینمی گپ که است بنیادی یک نو فیلد دمنی ساینس شد که ور که است مو امروز د نامی بایوتکنولوژی
چیزانی دیگه چیکار میشه که این خود 1973 حالا که بود در 1980 که است ساینسدانا شروعات 1980 ساینسدانا اناونس کنه اعلان که اینا تنستن که جینز انسان را دمانی بکتریا که است بینخته تو بکتریا بالکل مختلف ارگانیزم نه تصور می بود که بکتریا هایی میزه مثلا یک بکتریا یک سیل بکتریا هایی که است پرودوس میکنه انسان هی پرودوس میکنه لیکن وقتی که تو بگی یار ما جینز انسان را ژنتیک متریال انسان را ما بردون دمانی بکتریا انداختم نه صرف بکتریا زنده ماند بلکه او کسته جینز انسان را کسته استعمال کرده پروتین انسانی دمانی نو بکتریا کسته دمانی سیلایز نا کسته جور کدو کسته شروع نه وقتی که ساینسدانا گفت مویتر میتنه یک دم کسته خوف کسته دمانی مردم پیدا کرد خوفی بود که اگر مو بتونی جینز جاندارا رو مو چینج کنیم پس مو میتونی نو جاندارا کسته دمانیزی کسته جور کنه و این مردم ترس خورد که خدا خبر سوا چیز نو خطرناک ولا انواع و اقسام انسانا جور کنه و این خوف کسته شمایر در صورت فیلم های هالیوودی وشم کده نه مشکنه که مطمئن بله انسانا کسته پابندی ولی ساینس دانا که دبلی زمین کسته اونا زیال اکسپریمنت نمیتن پس اونا چکار نه که سپیس استیشن جور نه خلایی استیشن دبلی آسمان کسته اونجا جور نه دبلی خلا کسته جور نه اونج کسته اونا اکسپریمنت کنن جنتیک انجینیرینگ والا اکسپریمنت اونج کسته تویزو کسته فول خطرناک والا جاندار شما زیل فیلم ها کسته شاید کلو توخ کده باشین دبلی چیزش کسته پسیز مردم کسته زیال خوف نکیاره اینا کو جنتیک چیزا نه که اگر منیزی کو پروتین ثانی نه که اگر انسان بخورست چماش خون بدرش انسان عمره یا انسان کسته خدا خورگونه مخلوقات جورش نه که چیز جورش نه جنتیک چیزی انسان کی تبدیل شنه پس این خوفا بودم خاطر بعض مردم کسته کافی ریدیکالایز بشه اونا کسته این اتمپت نه که مطلب گو بایو تکنولوژی و لیب کی بود اونا کسته در بدن یا کسته او کسته تباہ کنه مطلب بنی چیزا کسته یک حساب کنو که یک سنتیمنت اگینست یزی پروسس کسته دبلی چیزا جوش داد صحیح الان که مردم ای تربوت کی انسان از گار تا گار کسته ژنتیک انجینیرینگ که صرفی تربوت کی امو بیسیک پروسس شرکت انسان خبر نبود مثال طور پر کسته انسان کسته از هزاران سال کسته سیور کسته ژنتیک میوه ها انواع اقسام میوه ها کسته شما کسته میگن پشیر ژنتیک انجینیرینگ شما میگن مختلف اقسام پشیای ریزه کٹا مویتو هر رنگ سگار میگن فول ریزه سایز کسته جورنه یا مختلف سگار کسته چیزای شما میگرین و همونطور کسته خچر کسته مگر شما میگن یک مو مرکب جاندار کسته ترس مخوری خو خچر یک مرکب دیگه گوڑه قطخر کسته یک جایی به شک نسل از نکسته پیش نموره لیکن مرکب شد دیگه ایج وقت انسان کسته زی مرکب جاندار کسته ترس نخورده دن و نه کسته شما کسته از انگور خورده بگن یاری کسته انگور کسته ژنتیک انجینیرینگ شده تمام انگورا کسته ژنتیک انجینیرینگ شده وحشی انگورا کسته خورده نمیشه ریزه تلخ کسته تمام زیبه وار که شما میگنی که کٹای خوشنمای شیرین است اینا تمام کسته ریزلتی هزاران سال ژنتیک انجینیرینگ است که انسان ها کسته دونی جور که انسان ها کده دیگه بس مثال طور پر اینا مثلا خود یا زیاتر کسته مثال هم دم گمنی چاینا کسته باغبانا کسته 4000 سال است که سیوار کسته ژنتیک انجینیرینگ شنو شما ساده که بسته دیگه عام پروسس است دمونه تمام باغبانا کسته مونه بیسیک یک روزم منی اسکول کسته نرفته باشه تمامیش کسته میگن که یار یک دونه درختی سیو کسته خوب سیو میده و زمور کسته لیکن یک درختی سیو دیگه است خوب سیو نمیده لیکن او کسته خوب ریشه داره مختلف دبلی د خلاف گرمی یا د خلاف خشکاوی یا پر مثال د خلاف انفکشن یا د خلاف حشرات کسته خوب رزिस्टنت داره باز میگه خو اینی درخت کسته چرکی چیزا داره ریشه زیر درخت رو میلی تنیزی درخت باشه لیکن این درخت کسته خوب سیو میده بزرگ کسته شما میگن کسته گرافت مونه نزی سیو ده ولی دیگه سیو تو مثلا این یک تایپ ژنتیک انجینیرینگ دیگه هیچ کس بزو سیو رو ترس نمیخورم یاری نی سیو کسته ژنتیک انجینیرینگ شده ژنتیکلی مودیفاید بس مای سیو رو بخورم استعمال ما خون بدرم شي اما جور میچ کار نمیشه همین تمامی میوار که مخرب تمام کسته ژنتیکلی کسته مودیفاید شده و این کسته انسان هزاران سال میکده گندم مخور شما مخورین چاول مخورین کسته تمام کسته ژنتیکلی کسته بیسیکلی مودیفاید صرف این طرز که انسان او زمان پروسس خبرم ده نکترین یک خوب مثال دیگه است که آتر کسته دنوزی میده نکترین کسته بیسیکلی کسته شفتالو است شفتالو کسته تقریبا تمام شفتالو ها کسته اگر شما توجه داده باشین اما پوست کسته
ریزه که است موی داره. لیکن چرکی شفتالو که است برای یک دانه درخت چه گل ونه تیم بهار که است بازم گلش که است میتونه اونا که است خود سلف پالینیت کنه و تروی از سلف پالینیشن که است بعض اوقات اونا که است میتونه یک تایپ شفتالو جور کنه که سکینش که است برو جلد از او که است موی نداره بالکل لخشوم است و نور که است در انگلیسی نکترین میگه و زمیر که است باغبانا گرفتن چیزار که است یوز کرده بالکل یک نو تایپی شفتالو در نام نکترین که است کشت کنه خو اینا که است تمامش که است مثالای ژنتیک انجینیرینگ بوده لیکن چرا که انسان او زمان د مالیکولر لیول یعنی د سلولر لیول که است یک تصورش که است نداشتن این پروسس که است خبر نبودن زو خاطر که است مردمان ترس می‌خوردن و نه او که است انسانات تنستن که یک جاندار د دیگه جاندار که است ژنتیک جینز که است منتقل کنه و یک نو تایپ پروتئین جوړ کنه وقتی که ساینسدان امروز از این پروسس که است خبر میشه امروز که است نه صرف بکتریا که است استعمال نه برای که مطلب پروتئین انسانی که است جوړ کنه بلکه خمیر که است یست که ما گپش میزنی حشرات را استعمال نه و خلیای مختلف تایپ موشار که است استعمال من پروتئین برای پروتئین جوړ کنه یک چند مثال که است ما میخوایم شمار که است ببینیم انسولین یک کټه مثال چې وخت کې مثلا اونای کې ناجوری زیابتیس یا دیابتیز یا شوگر هر زبان کې شمو نام زی ناجوری خبر اونا کې در پیشی دکتر کې مور یا مثلا متردخانه مردوا شمو کې انسولین انجکشن میزده دمونه کورش شمو انسولین میزدین هیچ کس ترس نمیخوره که یارم گیاره یه انسولین که است دمونه بکتریا که جوش تلان که انسولین که چیکار شده که مثلا جین انسان و د دمونه بکتریا و برای امزی انسولین چرک یک تایپ پروتئین دیگه بازو که چیکار کرده که انسولین جور کرده امروز انسولین رو که شما تا داکس پوری دنیا که است اونایی که دیابتیک است اونا خودون خور انسولین میزنه دیگه هیچ کس از چماش خون بدارم شه هیچ کس کس تنم رو فیلمای خطرناک نه که جور کرده که خدا ژنتیک انجینیرینگ چی مختلف اقسام جاندارا که جور شه چی خطرناک جور شه هیچ کارم شه که تو گیم روز که انسولین را دنوان یک علاج که استعمال و همون طریق که یک مثال دیگه یک پروتئین دیگه که است همزوی طریقه که است جور میشه به نام اریترو پروتئین که است اریترو پروتئین نچرلی دونی گرده انسان که است جور میشه و کارزی است که مطلب رد بلد سیلز است یا مطلب خلیای سرخ خون که است اونا را پروتکت کنه برای اینکه اونا تبانش نه و همون طریق که است دمونی مغز استقان انسان که مطلب رد بلد سیل جور میشه این پروتئین که است هلپ کنه که مطلب رد بلد سیلز که است جورش نمی پروسس که است دمونیش هلپ کنه تو مطلب اینیر که است تو میتونه دنوان علاج که است جور کنه و همون طریق مثال دیگه که است تیشو پلازموجین اکتیویتر است که کار از این چیز است که مثلا خون کی لختم شه لختی خون را که است میده منه خوشمو خبر که اگر خون که است لختم شه منی جان منی رگ انسان اگر خون لختشت و او تریول کده ماده منی نزدیک دیل که است رار بن کد خب بس تو هارت اتاک میشی و اگر مو تر او که است ماده طرف مغز که است اکسیژن که است یا رای خون بند کد طرف مغز که است تو میتونی سکته مغزی کنی دیگه تو مطلب یک دوایی است که مطلب برای جان بچاو کدو انسان مطلب ما چند مثال شده زمین ایتم که است یک بلوک نوی پروسس که است استروینزی پروسس یک بلوک تایپ پروتئینز که است جور میشه که دنوانی دوایی دنوانی علاج که است استعمال میشه خب چرا که نویسندگی مقدمه که است خودی دکتر مولیس است نه صرف که است یک چیزا میده بازو یک ریزه استوری است خود خورم که است اینجی بیان نما گفتم که شاید برای شما که است اینترستینگ باشه دیگه ما شما گفتم که وقتی که ساینسدانا ایرا اناونس بونه که مطلب اونا تنستن که جینز انسان که است منی بکتریا بیندخته و که است پروتئین انسانی که است منی که است جور کنه یک ساینس مخالف یا بایوتکنولوژی مخالف جذبات د منی مردما که است جور شد بنز خاطری دکتر مولیس که قدزو کارپوریشن کی کار کرد دیگه اونا چیکار کرد که یک ویر هاوس که است جور کرد مطلب اناونس نکرد که مطلب لیب از مست درون از ویر هاوس که است اینا لیب خود جور کرد لیب نه که است بالکل در صورت یک حساب کن که یک زیراوی والا کشتی یا مطلب که مو سب میرین مگرنگه شکل از اور سب میرین چه مشکل که کلکین دروازه نداره چرا تا یاو که است مور گرد برچ که است فول بند بودم خاطر گفت منیزو رفت آمدو که است بالکل یک مثل غذاب بری بود لیکن باوجود از نه که است ضرورت سرمایه داشت برای اینکه مطلب پروژکت که است پیش ببره و نه که است اسپیشل کلکینا جور کرد که منی ترویزو اونا د مادمای که به خاص سرمایه کاری که نه درون میورد اونا که است لیبر اوش میکرد بازم که است توم کرد که خو انج ساینس دانا است د منی بایو سوت که اونا که است شتنیش درو کار نه امپرسیو ماحول دیگه وزونا که است صرف از خاطر که اونا که است امپرس شونه تا که نه که است پیسه بده دیگه برای اینکه نصر چرکی R&D مطلب تو ریسرچ اند دیولپمنت منی برای اینکه کافی زیاد پیسه د کار دارن نه صرف اینسترومنتس که است کلو گرانه
بلکه ساینسدانان خو که کرایه که است تنخواه نام که است کافی اکسپنسیو است به همون خاطر که است اینا همیشه زردی سرمایه داره برای نه که نه سرمایه کش کنه بزینا که است از پشتی دیگه ایده هم که است میگشت مثال طور پر یون گفت که برای کلان ازی دکتر موریس که است یک دانه کیمیکل انجینیر بود و او که است قدزو کمپانی کی کارم کرد تو مطلب اکثر از هوا که ما مطلب منش نفس میکشی نایتروژن است دیگه اون گفت میکست از هوا نایتروژن میگیره به زمین نیچرال گیس که میتین است دمنی پایفا که مو استعمال امینار که است قدیدیش که است کمباین کده اینا که است مختلف پروداکتس که است جور میکرد مثل چیز وری مثل کاد وری کاد که مطلب مو که است استعمال نه برای زی کی درختار گرو کنی یا فرنسال برای زراعت که است استعمال نه و مو تر که است انواع و اقسامی نایلون و نایلون جور شما خبره که نایلون د عنوان پلاستیک استعمال شو مختلف پروداکت پلاستیکی که است در جور شو که اینکلودینگ کالا هم که است در شامل است و همین تر که است پولی ایتایلین که است یک نوع یک دیگر تایپ پلاستیک که قدزی مختلف پروداکت پلاستیکی جور شو همین تر که است قچی کالام که است میتونی جور کنی به هر حال که است ایران گفت چرکی خو چرکی مطلب تو دو مختلف چیزر دو مختلف که است حساب کنم که کیمیکل ماده رو اینجا میگم یعنی که دو مختلف کمپاوند را یک که است نایتروژن را یک میتین که است گرفته که است تو کیمیکلی تو چنج کرده مختلف پروداکت چنج بیا که است مو یک کار دیگه کنه چرکو زمان که است پترول که است کافی گران بود مطلب یک بیرل تیل زمان که است $35 بود یا کافی اکسپنسیو شده نسبت به زمان که است بزینا گفت که مو میتنی خاک اره چوبره که است مطلب چوبره که مردم که ارنه وشن که خاک از که ممنوع ارکست د انگلیزی ساردست میگه دیگه در زبانی ازرگی مور خاکی اره چوب که است مو ارمگی مگه خو تو خاک اره چوب که است بیسیکلی از سلولوز جوشته سلولوز شما خبر هستین که یو که است پلیمری شوگر است دیگه شوگر که است بیسیکلی از چینی چیزا که است جوشته از حساب کنید که مطلب چای که مطلب مختلف کمپاوند شوگر که تو میگیری مطلب از مختلف چینی سه الیمنت که است جوشته کربن هیدروژن اکسیژن که است بس پترول که است از کربن و هیدروژن که است جوشته مختلف چینج بزی نه که است مگه چیکار کنی خب اگر مو کیمیکلی بهتنی ریموو کنی اکسیژن زیر که است و ریزه چینی پترول د سایز زو کنی مطلب کیمیکلی بز مو میتنی ساردست را د منی چیز چینج کنی خاکره چوبر که است مو میتنی منی تیل جور کنی کیمیکلی ساوند دیگه پاسیبل است پس هم خاطر نام گفت خومویر کیمیکلی چیزانی بز ای ایدی از نار که وش کرده یک تیل کمپانی که است نار سی تا $40 میلیون میده خب یعنی قصاله که است تیر شده فاست فورورد گفته انگلیزا مطلب پروژکت که است کامیاب نشده تا هنوز که است لیکن از او زمان تا ای زمان که است امی پروسس کی بیسیک جاب از ناکی می بود که مطلب مو از منی چیزا که است از جینز انسانی رو که است منی مختلف ارگانیزمز که است بین نخت منی سیلز که است مختلف پروتئینز انسانی جو کنی ای فیلد که است کافی پیشرفته خب ما ویدیو رو من که است بندم منی دیگه نیکست ویدیو که است مو استیل مقدمه کتاب که است د زیبانی دکتر مونیس که است جاری ملی امیدم که ویدیو که است از ویدیو شما گوشه زیاد گرفته باشین شما که است انشالله در نیکست ویدیو که است منگنی تشکر شما خوش